میخوام امروز نظر دوستان عزیز رو بپرسم، چون این روزا دوباره مسئله تئوری توطئه مطرح شد. اون چیزی که جالبه اینه که نشریه گاردین میگه از سال 1972 آقای ابراهیمی یزدی رابط بود، یعنی خمینی رو معرفی کرده با اون رابط بین خودش و ایالات متحده آمریکا. این چیزی بود که ما قبلا راجع به چیز اطلاعی نداشتیم و این سند مهم نیست، خیلی مهمه، نشون میده که از سالها پیش از انقلاب بالاخره قدرت‌های بزرگ تو فکر جانشینی بودن. یکی از اونها خمینی بود که بیشتر روش حساب میکردن. آقای وثیق عزیز، درود بر شما. درود بر شما و درود بر بیننده بسیار محترم، و جای خوشی و سعادت است که بازم در خدمت دوستا هستیم. فکر میکنید مثلا در افغانستان این قدرت‌های خارجی بودن که ثبات امنیت از این مملکت گرفتن یا نه؟ اعتقادی نداری؟ شک نیست که قدرت‌های خارجی اینا منفعت و منافع خود را در نظر دارن، که اونا باید منافع خود را در یک جایی ببینن، حتما کارایی میکنن. من به یقین هستم که اگر ما ملت مردم افغانستان اگر خود از اینا متحد باشن و به جان هم نفتن و دست به هم بتن، شاید بسیار کم بتونه قدرت‌های خارجی در توطئه خود پیروز شوند بر علیه مردم افغانستان. ولی وقت ما به جان هم بفتیم، واضح است که مثل امروز است کاملا بمیشه. قدرت شماری کدام بود در به هم زدن؟ روس‌ها بودن یا؟ خب در و هر دو قدرت، اول قدرت هم روس و هم امریکا در این چیز داشتن منافع خود، برای اینکه جنگ بین از اینا، جنگ سرد اینا بین دو قدرت بزرگ، حتما منافع خود هم میخواستن. و ما شما میدیم که روس ها وقتی در افغانستان آمد حمله آور شدن، مدت 20 ساله که بودن یا هر قدر که بودن، یعنی امریکا میخواست که اونا در اونجا شکست بخورن، در اونجا به شکست مواجه شون و براین. و بهتون معلوم میشه که امروز روسا انتقام میگیرن در این میمارد. آقای دکتر بیا، درود بر شما. روی آقای دکتر بیا هستن؟ آقای شهرتی، دکتر بیا با ما هم؟ آره، آماده میکنم، بسیار عالی. آره، بعدا از آقای دکتر بیا هم خواهم پرسید که آقای واقعا به تئوری توطئه باور دارن در مورد ایران؟ شما باور دارید؟ 100% توطئه وجود داره، ولی ما خودمون موقعیت توطئه رو میدیم. همیشه دولت‌ها به فکر پیشرفت منافع خودشون هستن، ولی این منافع رو جایی میتونن پیدا کنن که اون اوضاع داخلی طوری باشه که بهشون این موقعیت رو بده. اونا وقتی نگاه کردن دیدن که مردم ایران با ندونستن واقعا این پیشرفتی که در این چند دهه انجام شده بود برای ایران، واقعا نمیدونستیم، آگاه نبودیم، نمیدونستیم از دوران قاجار تا دوران پهلوی، حالا خوب و بد پهلوی رو بذاریم کنار، یه واقعیتی رو نمیشه انکار کرد، اینکه پیشرفت مملکت واقعا چشمگیر بود. ما از کره زودتر به صنعت ماشین سازی رسیدیم، ولی ببینین کره کجا رسیده، ما کجا رسیدیم. از لحاظ اقتصادی ایران داشت رشد بسیار زیادی میکرد، فرهنگ اسلامی در ایران ریشه بسیار زیادی داشت و ما واقعا فرهنگ مردم سالاری نداشتیم، ولی ادعاشو داشتیم و توقعشو داشتیم. فکر می‌کردیم که با یک انقلاب می‌تونیم بیایم مردم سالاری بکنیم، و چون این ریشه اسلامی وجود داشت و این ائتلاف و همدستی ننگین اسلام و چپ باعث شد که این انقلاب پیش بیاد. بعدم که دیدیم چه بلایی سر چپی‌ها آوردن و این ریشه اسلامی ایران ما رو به کجا رسوند. تنها راه پیشرفت و از زیر این واقعا یوغ در اومدن هم اینه که از ریشه‌های اسلامی رو واقعا ببریم. ما یک کشور مستقل هستیم با اندیشه های مستقل خودمون، نیازی به اندیشه های دیگه نداریم برای اینکه کشور خودمون رو توسعه بدیم و انسانیت رو درش رواج بدیم. تنها راه اینه که از این اقیانوس اسلامی جدا بشیم. نه فقط ما احساس میکنیم که کشور مسلمان هستیم و وابسته به این اقیانوس اسلام هستیم، ما یه بچه یتیم این اسلام هستیم. 10% از جمعیت مسلمانان شیعه هستن و بیشترشون هم در ایران هستن و دشمنی بسیار زیادی بین سنی ها و شیعه ها. یک بچه یتیم اسلام دلمون رو خوش کردیم و کشور رو اینجوری دادیم دست آخوندار. سوالم دوباره تکرار میکنم، خواهش کنم دقت کنیم. آیا شما فکر توطئه رو قبول دارید؟ سوال اینه. من معتقد به توطئه هستم. من معتقد هستم. معتقدید وجود داره توطئه کردن دارید؟ بله، در مورد آقای یزدی صحبت کردید. من سالهای 75، 76، 77 در تگزاس بودم
در سالهای 77 آمریکا در بین کارشناسانشون صحبت سری بود که ما با شاه یا بعد از شاه چه باید بکنیم. در سال 70 یعنی دو سال قبل از انقلاب. دو سال قبل انقلاب. شما اونجا چیکار می‌کردید؟ من دانشجو بودم. دانشجو. بنابراین بین تئوریسین‌های آمریکایی این مسئله مطرح بود که سه مشکل با شاه داشتن. یک، امکان سرطان به اصطلاح پیشرفت بیماری سرطان شاه ممکنه شاه رو از میان ببره و آمریکا ندونه بعد از شاه چه باید کرد و نگران بودن که نکنه بعد از شاه رژیم به دست جریان چپ بیفته، کمونیست‌ها بیفته. دوم اینکه بچه شاه اون اندازه بزرگ و رشد نکرده بود که بشه جانشین شاه قرار داد. بنابراین در مسئله سلطنت کاملا ناامید بودن، اما همه معتقد بودن که باید کسی رو جانشین شاه کرد که تا حدودی در مدتی طولانی بشه از حضور و وجود اون بهرمند شد و بنابراین تئوریشون سر مسئله اسلامی کردن یا دنبال یک چهره اسلامی رفتن خیلی مهم بود. به همین دلیل من یادم میاد اولین باری که آقای یزدی رو در خانهش ملاقات کردم در هیوستن تگزاس، آقای گفت من با آقای ریچارد کاتم ملاقات دارم. آقای ریچارد کاتم رئیس به اصطلاح یعنی همون روز؟ همون روز رئیس بخش خاورمیانه یا نمیدونم میز خاورمیانه و مسئله ایران. عده‌ای معتقد بودن که داستان 28 مرداد و 57 رو این شخص در حقیقت توضیح کرده بود و با عده‌ای از کارشناسان از جمله که اساتیدی به نام آقای حامد الگار که خیلی روی خمینی تکیه داشت و آقای یزدی یکی از عناصر نهضت آزادی بود و از یاران آقای مهدی بازرگان و شدیداً با شاه و حکومت شاه مخالف بود. خودش میگفت گرایشات ملی داره ولی من درش گرایشات ملی و ملی‌گرایی ندیدم، بیشتر گرایشات مذهبی داشت. ایشون اومد در هوستون تگزاس یه انجمنی را انداخت به نام انجمن اسلامی نمیدونم شمال کالیفرنیا و کانادا در تگزاس. بنابراین یه مسجد که نمیدونم خونه یه آقای پاکستانی رو در خیابان ریچموند ایشون اجاره کرد و اون رو پایگاه قرار داد و شروع کرد به کتاب‌های آقای شریعتی رو اونجا فروختن. کتاب‌های شریعتی اونجا دونه 10 سنت فروش می‌رفت در اونجا. تعدادی از دانشجویان به اصطلاح کنفدراسیون که خیلی راحت آمریکا امکانات در اختیارشون قرار داده بود، یادم میاد دانشگاه هیوستون هر کدام از اتاقاش روز شنبه و یک شنبه به رایگان در اختیار لیدرهای کنفدراسیون بود، شعبات و فرقه‌های مختلف کنفدراسیون، نمیدونم خط میانه و چپ و چیریک‌ها و فلان. بعداً آقای یزدی در این فکر افتاد که تعدادی زیادی یا تعدادی از بچه‌های کنفدراسیون که گرایشات مذهبی دارن به این مسجد جذب کنه. بهشون هم گفته بود که حکومت شاه رفتنیه، ما به ایران خواهیم رفت. چه سالی گفت اینا؟ سال 77، یعنی دو سال قبل از انقلاب. دو سال قبل از انقلاب. و ایشون عده زیادی از دانشجویان رو به امیدی که شما فارغ التحصیل بشید نشید در ایران پست هایی بهتون داد، از جمله بچه همشیره خود بنده. من دیدم که داره میره به اسلام مسجد آقای یزدی، یعنی همون جایی که مسجد بنا کرده بودن، و گفت که برای به ما قول دادن که چه میکنیم و قرار شه یه عده برن در فلسطین و اسرائیل دوره چریکی ببینن. اسرائیل؟ در فلسطین. در فلسطین دوره ببینن و اینها آماده بشن و قرار در مرد نمیدونم در یکی از بنادر گمنام اسلحه به اینا تحویل داده بشه. این صحبت های چریکی بود و صحبت های گرفتن اسلحه و آماده انقلاب در مسجد. به شما پیشنهاد همکاری دادن؟ نه، من نه از یزدی خوشم میمد نه زیاد بهش اعتقاد داشتم، با آدم مشکوک و مرموزی به نظر من میمد و معتقد بودم که ممکنه گرایشات مذهبی به علت همکاری و هم راهی با آقای مهدی بازرگان داشته باشه، ولی اصولا یک آدم بسیار بدجنس و خبیثی به نظر من اومد. بنابراین همکاری او با بسیار کارشناسان آمریکایی کاملا مشهود بود و یه مرتبه من دم آقای ابراهیم یزدی، من در بیمارستان وی ای هاسپیتال یه دوران پرکتیکال می‌زدم، دوره دانشجویی،
ایشون در آزمایشگاه اونجا کار میکرد، چند ساعتی هم دانشگاه هیوستون توی لب آزمایشگاه درس میداد، دکتر چیز بود، داروسازی بود. و بعد یه مرتبه دیدم که ایشون مدتی نه در بیمارستان پیداشون میشه نه در انجمن. کجا رفته بود؟ گفتن ایشون رفتن نجف. کی گفت؟ دخترش دانشجوی دانشگاه رایس بود در هیوستون تگزاس. گفتم بابا کجاست؟ گفت بابا رفتن نجف. بعد از گفتن همینجا داشته باشید تو نجف بازم میرسیم تا آقای دکتر ارشاد، شما معتقد هستید واقعا با میکروفون صحبت کنیم بفهم صد درصد. بله، اولا از شما و بینندگان محترمی که به من اظهار لطف کردن خیلی تشکر میکنم. به خیر گذشت ها؟ به خیری رسیده بود بلایی، ولی به خیر. یعنی باید عکسای ایشون رو ببینید، چهره سیاه کبود و سیاه شده و خیلی به خیر گذشت. من فکر کنم یه داعشی پشت سر ایشون بود شونه حول. به هر حال این بار هم باز من تجدیدی شدم. شهری برباد برگردید. ولی تئوری توطئه‌ای که شما میفرمایید 100% وجود داره. این از وقتی وجود داره که در مورد ایران وجود داشته، در مورد ایران که از طرف MI6 خانمی به اسم میس لامپتون خب به عنوان خاورشناس اومد ایران خب و پیش آقای اولین طرفش در ایران آقای راشد بود، راشد واعظ، راشد واعظ بله. و در همون زمان جورج بال وزیر خارجه امریکا بود، وزیر خارجه دولت دموکرات امریکا، و اون بود که پایه رفتن شاه رو بنا کرد. جورج بال هم مخالف بود. واقعا اعتقاد داری؟ جورج بال این کار کرد. تجربه شخصی خودتون چیه؟ تجربه شخصی خودم اینه که چیزی به خاطرتون میاد که مثلا جواهی باشه بر اون چی که ندعا کردید؟ بفهم. ببینید من دکتر سفارت امریکا بودم در ایران، یعنی پزشکی اونجا، پزشکی اونا بودم و خیلی نزدیک بودم با بعضی از افراد سفارت که به من مراجعه میکردن، به طوری که یکی از کنسولای امریکا که کارش در ایران تموم شده بود و میخواست برگرده امریکا، من اینقدر با این شخص نزدیک بودم که یه مهمونی دادم به افتخار این تو خونه خودم. خب و این آقا اومد و بعد با پرسید خونه تو چند میخرن؟ گفتم من نمیخوام خونم بفروشم. برای چی؟ خونه کجا بود؟ میرداماد. در میرداماد بود. گفتم من نمیخوام بفروشم برای چی؟ گفت فکر نمیکنین دیوارا کوتاه ممکنه خونه از دستت بگیرن؟ با همین له؟ با همین له. گفتم نه، من خیلی از افسرهای شهربانی و ارتش هم با من دوست هستن و کسی جرأت نمیکنه این کارو بکنه. گفت ولی احتیاط، شرط احتیاط اینه که این خونه رو بفروشی بیای امریکا. البته اون شب ایشون ویسکی زیاد خورده بود. خب گفتم این کار این حماقته، برای که من درآمدم در ایران خیلی هم خوبه. این گذشت تا بعد از انقلاب. چقدر گذشت؟ این شاید یه هفته. یه هفته بعد از این. یه هفته بعدش گذشت و یه رو دیدم این آقا اومد خونه من باز و گفت که من یه کاغذ نوشتم، اینو اگه خواستی یه وقت بری امریکا این ممکنه به دردت بخوره. خب اون کاغذ رو من هنوز دارم. نوشته بود که بله این دکتر ماست، باید بهش اطمینان داریم، این تورنتور خیلی شرط داده بود. یعنی توصیه شما رو کرده بود؟ توصیه کرده بود. دارید اونو؟ اونو دارم. بیارید شفته دیگه. چشم. بسیار عالی. خب یه مدتی طول کشید تا ایران وضعش به هم ریخت و خب من از ایران تقریبا فرار کردم. وقتی فرار کردم اولین جایی که اومدم رفتم واشنگتن و یه روز رفتم وزارت خارجه، گفتم من دکتر سفارت بودم میخوام با آقای فلان دیدار ببینم. خب گفت ایشون چون کنسول بوده آدرس شوید نمیدیم، ولی تو میتونی یه چیزی بنویسی ما امروز بهش بنویسیم. خب همون روز به من تلفن کرد گفت دیوانه تو هنوز زنده ای؟ گفتم چی؟ گفت من میدونستم اون شب که اومدیم خونه ای تو من یه سیلی از زنم خوردم، برای اینکه خیلی چیزها رو گفته بودم به تو. و زنم متوجه شد. این وجود واقعا وجود داشت. این آقا کنسول بود،
و خبر داشت چی میشه و خبر داشت که چی میشه. آقای دکتر بیات، تجربه شخصی شما چی میگه؟ جناب بیبودی، چون من در سالها قبل از این انقلاب در دانشکده نفت آبادان درس میخوندم، تقریبا 10 سال قبل از انقلاب، بسیاری از هم دوره های من که بعدها مقامات عالی پیدا کردن در شرکت نفت، اینها یا خیلی تندرو مذهبی اسلامی بودن که دارای مقامات خیلی خوبی در این دولت شدن، حتی یکیشون شد وزیر نفت، و یه عده‌ایشون هم چپی تندرو بودن که در اوائل انقلاب عملا این انقلاب رو رهبری کردن و بعد همه یا کشته شدن یا فراری شدن. این سالها قبل از انقلابه که من میدونستم اوضاع بسیار بده، منتها به ظاهر جامعه که نگاه میکردیم چیزی نبود، ساده بود. وقتی که رفتم اروپا، که این بازم تقریبا 6 سال قبل از انقلاب بود، وقتی که رفتم اروپا دیدم اونجا دانشجوها همون کارهایی رو دارن میکنن که در دانشکده نفت من دیده بودم دوستان من میکنن. منتها بر پیش خودم از اونجایی که همه اینا رو دیده بودم فرض کردم دانشجوها جوان هستن و همیشه این کارها رو میکنن و تغییری نخواهد بود، تا اینکه برگشتم ایران به دعوت دولت ایران و دیدم که اوضاع به هم خورد همون شبی که وارد شدم. جناب میبودی، تاریخ خودش رو تکرار میکنه به نحو خیلی عجیبی. ریشه این انقلاب اسلامی رو ما در عواقب کودتایی که علیه مصدق انجام شد ببینیم، چون بعد از ملی شدن نفت ایران دولت انگلیس از این موضوع بسیار ناراضی بود و هر کاری که کردن نتونستن مصدق رو قانع بکنن با هر نوع پیشنهادی که براش داشتن که از این کار دست برداره. در نتیجه دولت انگلیس تلاش کرد امریکا رو قانع بکنه که اگر این جریان ادامه پیدا بکنه روس‌ها ایران رو خواهند گرفت، و در نتیجه دولت ایران به دولت امریکا به اون دلیل وارد عمل شد و خب مصدق رو برداشتند. در دوره انقلاب اسلامی هم چنین اتفاقی افتاد، یعنی از سالها قبل فعالیت علیه رژیم پهلوی به وسیله همه گروه‌ها، گروه‌های چپی، گروه‌های راستی، گروه‌های خصوصا مذهبی جریان بود و احتمالاً امریکا قانع شد که برای ماندن شاه اطمینان زیادی نداره و به ناچار مثل دوره انقلاب بعد از مصدق طرف مذهبی ها رو گرفت. و در اساطیر ایران هم میبینیم که این داستان یک بار دیگه وجود داشته که ما اون رو تکرار کردیم. در اساطیر ایرانی ما میبینیم که مردم خود ایران پادشاه ایران رو به کنار زدن و ضحاک رو از یک سرزمین سامی وارد ایران کردند، به حکومت رسید و بعد عواقبش رو البته دیدیم که در تاریخ ما به او ضحاک ماردوش میگویند. و هدف اون چنون که در اساطیر آمده ایشون دو مار بر دوشهاش بود که باید مغز جوانها رو میخورد. از دید من این رژیم فعلی هم دقیقا همون کار رو کرد، یعنی دشمنیش با جوانان مملکت بوده و میبینیم که چه بلایی آورد در جنگی که به راه انداختن، عده زیادی کشته شدن و بعد میبینیم جوانها آواره شدن. متاسفانه من فکر میکنم ضمن اینکه توطئه همیشه وجود داشته و خواهد داشت، این کار خود مردم ما بود که دو دستی این رو تحویل یک رژیم دیگه ای داد. تشکر میکنم. متشکرم. من عزیز ارجمندم، کنار دست من شخصیتی است آقای آزادراد، بعضی شبها در مسافرخانه کفر اتراق میکنه، بعضی شبها در مسافرخانه ایمان، تقدیم ما روشن نیست. آقای آزاد، بالاخره شما خدا رو قبول دارید؟ اول معتقد به خداوند هستید یا پروردگار؟ کدام؟ والا من معتقدم یک نیمی، یعنی میخوام با صراحت ها. آره. نه اینکه من معتقد به خدایی که این کتاب ها معرفی کرده نیستم، برای که کتاب ها خدا رو نمیشناسه. خب. به نظر من نه موسی نه محمد، و شاید یه خورده عیسی هم به خاطر که انسانی بودن خدا رو چیز میکنه، یعنی به خاطر آیه ارشاد. نه نه نه، ببینید یکی از مشکلات این کتاب ها ضد انسان بودن. من کاری به اون ندارم. خب. شما چی فکر؟ من معتقد ازم یه نیروی در جان هست، ولی نه اون نیرویی که مواظب اتاق خواب محمده.
نه اون نیرویی که در منتظر سهم چپاوله. شما به پروردگار اعتقاد؟ من معتقد به یک نیروی هست و تا این نیرو هم هنوز نمیشناسم، برای که هیچ کس نمیشناسه. حضرت بهاءالله نمیشناخت، گفت ذات غیر منی لا یدرک، ما درکش نمیتونیم بکنیم. خود چه راحت کرد، یعنی هیچ تعریفی برای نیست. خدا نمیده، برای که هر نوع تعریف انسان با شعور انسانیش بده یک تعریف انسانی میده. بنابراین خداوند یک فرا انسانی است، بنابراین باید فرا انسان بود تا فرا انسانی رو توجیه کرد. چون ما انسانیم، بنابراین در این کتاب ها مثلا وقتی میگه ید الله فوق ایدیهم، یعنی دست خدا بالای دست هاست، پس خدا باید دست داشته باشه، در حالی که اینها جنبه های سیمبولیک است. خود امام جعفر صادق میدونی چی میگه در یکی از دعاهاش؟ میگه اللهم عرفنی نفسک، ای خدا تو خودت رو به من نشان بده، معرفی کن تا بعد اگر من تو رو شناختم پیغمبرت بشناسم. یعنی شو میدی حتی امام جعفر صادق هم خدا رو نترسه بشناسه. بنابراین شناسایی خدا و درک خدا، خود خدا یک دروغی است که دکان بسیار زیادی دست مذهبیات داده و به نام خدا رذیلانه ترین اعمال رو به خوشنودی انجام میدن. به نام خدا رذیلانه ترین و ظلم آمیزترین رفتار رو نسبت به انسان و شرافت انسان و حقوق انسان انجام دادن. بنابراین ما برای دفاع از انسان ناچاریم این مسئله خدا رو بذاریم کنار و برسیم به انسان خدایی، حداقل از دیدگاه مسیحیت. اینی که آقای مسیح که یک به نظر من یک نوع اندیش یهودی است، وقتی که قوانین ظالمانه یهودیت رو ببینه در برابر با انسان، ناچار میشه قیام بکنه، منطقه میترسه از خاخام های یهودی. بنابراین حرف هاش رو خیلی یهودی ها رو دور دیدی ها؟ نه، واقعیت امنی که من بکنم داستان از این قراره که موسی یه مشکل دروغی به نام خدا گفته. حالا نشد پیغمبران بعدی اومدن یه خوده دروغ توهین نکنیم به هیچ مذهبی که اگر باشی که اصلا دور میشیم از تمام مدید از هدف های مر. آقای دکتر بیات به من بفرمایید که واقعا بهایت تعریفش از خدا چیه؟ جناب میمودی، ضمن اینکه جنبه هایی از سخنان دوست عزیزم دکتر آزادراد رو میپذیرم، یه جنبه های دیگه شون رو نمیپذیرم، ولی چیزی که درست گفتند این هست که بشر توانایی درک و فهم و شناسایی ذات خداوند رو نداره و آموزش بهایی این هست. و از اونجایی که بشر درک ذات خداوند رو نداره، این به دلیل نقص ماست و علوی بودن اون حقیقت هست که همه این کائنات را آفریده. بنابراین به عنوان بهایی ما میاییم و آموزش هایی رو که این آموزش ها جنبه های مختلف از صفات خداوند هست رو میپذیریم. یعنی مثلا محبت یکی از صفات خداوند هست، در نتیجه آیین بهایی آموزش هاش همه دور محبت برمیگرده. بخشش یکی از صفات خداوند هست، نه ذاتش، یکی از صفاتش. میبینیم که بخشش نقش بزرگی رو داره. اینکه خشونت در اون حقیقت وجود نداره، ما ذات در ذات که نگاه میکنیم، در صفات که نگاه میکنیم، میبینیم پرهیز از خشونت آمده، آگاهی دنبالش رفتیم، در نتیجه آموزش و پرورش است. بنابراین ما واقعا به دنبال صفات برجسته ای هستیم که پیامبران خداوند در طول زمان ها بر حسب شعور و استعداد و نیاز زمان به مردم ها به مردم عرضه کردند. در این دوره ما تابع اون صفاتی هستیم که حضرت بهاءالله در این عصر به ما عرضه کردند. خود ایشان انسان بودند، دارای روحی عظیم، ولی انسان بودند و ایشون هستند که اون صفات رو به ما نشون میدن و ما پیامبران رو ارواح پاک و مقدسی میدونیم. خداوند اونها رو خلق کرده تا بتونن ملهم باشن و اون صفات الهی رو به عنوان راه نمو بیارن به ما بدن. تشکر. یه سخن آزادزاد واقعا شنیدنیست که میگه برای توصیف یه فرا انسان باید یه فرا انسان بود. این حرف کاملا درستیست. شاید به همین علتی که ما گروهی داریم فلسفه آکسلی ندانمگراست. خدا هست میگه نمیدونم، نمیدونم هست، نمیدونم نیست. یعنی این دریچه بسته است، نمیتونم
اون سوی به اصطلاح زمان مکان رو ببینن. خب بخوام ببینم زرتشت چی میگه، خدا رو چجوری وصف میکنه، بفرمایید. ببینید اولا برای اینکه ببینیم آیا خدا رو قبول داریم یا نه، به نظر من اول لازمه که این کلمه خدا رو تعریف کنیم. هر کدوم از انسان‌های روی زمین من باور دارم که در مغز خودشون یک برداشتی از خدا دارن. اینشتین هم گفت خدا رو قبول دارم، ولی وقتی بهش چسبوندن که آدم مذهبی هست مجبور شد اون نامه معروفش رو بنویسه که قشنگ توضیح بده که اون خدایی که من قبول دارم اون خدای دین‌های ابراهیمی و کتاب‌های آسمانی نیست. خدای زرتشت چی میگه؟ خدای زرتشت آفرین، نیروی آفریننده است، اهورامزدا، آفریننده دانا، نیروی آفرینش. کسی یعنی نیروی این جان رو پدید آورده. نیروی بله. ببین ما الان بیشتر دانش اگر نگاه کنیم می‌بینیم که خدا رو انسان‌ها با داشتن دانش و علم روزشون تعریف می‌کنن و این فاصله پیدا می‌کنه خدا از انسان‌ها با پیشرفت این علم. یه زمانی بود که وقتی رعد و برق می‌شد دلیلش رو نمی‌دونستیم و چون مغز متفکر ما دنبال دلیل می‌گشت یه خدای رعد و برق درست کردیم، خدای طوفان، خدای زلزله، هر گونه خدای زایش، خدای مرگ، همه اینا در تاریخ تمام بشرهای روی زمین بوده. ولی کم کم با درک انسان‌ها از طبیعت این خداها فاصله گرفتن. دیگه زمان رسید دیدیم که چرا این همه خدا باید داشته باشیم، لازم نداریم، یه خدا درست میکنیم که مونوتئیست ها اومدن. حالا بنابراین این مجموعه کائنات رو مجموعه شخصی به نام خدا پدید آورد. شخصی نیست. نیروی آفرینش، نیروی آفریننده، نیروی در دین مزدایسنایی یا زرتشتی ما به موجودی، انسانی اون بالا نشسته با ریش سفید و مواظب اعمال همه هست اعتقاد نداریم. ما به این اعتقاد داریم که یک نیروی آفریننده جهان رو آغاز کرده و ما به عنوان نیروهای فعال روی زمین وظیفه داریم که این جهان رو به روی بهبودی ببریم. اون یه بحث دیگه. بسیار عالی. بنابراین جهان علت وجودی داره، علت عدمی نداره، همین الان وجودی بوده که این جهان رو پدید آورده. وجود به نظری که نه وجود نه، من بازم میگم به عنوان یک انسان یا یک موجودی که اونجا هست. من نگفتم انسان، میگم علت وجودی داره. علت وجودی، علت وجودی. خب شما چی؟ من قبول دارم، من خدا رو قبول دارم و میدونم خدا وجود داره. خدایی که مسیحیت وجود داره، اولا مسیح اینو جواب داد، برای اینکه یکی از شاگرداش پرسید خدا رو به ما نشان بده، مسیح گفت هر که مرا دید خدا رو دیده است. صفات خدا رو نشون داد و بعد در یه تمثیل میگه که اگر پدری فردی از شما از پدرش ماهی بخواد مار بهش میده؟ نمیده. خدا شما رو خیلی بیشتر از پدر جسمانی دوست داره. خدایی که مسیحیت قبول داره بعضی خواص داره، دروغ نمیگه، حرفشو عوض نمیکنه، همه چیز مثل ماست، یعنی خود ماست کامل، فرا انسان نیست، فرا انسان کامله، فرا انسانه، پس فرا انسان کامله، پس ابر انسانه، یه ابر انسانه دیگه، یعنی موجود شبیه ما مثلا گنده تره. ولی اینجا معتقدن مسیح خداست. مسیح خدا نیست، مسیح صفات خدا رو نشون داد. بس خودش خدا نیست. محبت محض، فداکاری، دوستی و تمام صفات پسندیده‌ای که نشون داد صفات خدا. آقای دستی قلب اسلام و خدا. بس اسلام و خدا، البته باید یاد بکنم یک آیه از در قرآن پاک در سوره انعام است آیه 103 که یاد میکنه که لا تدرکه الابصار و هو یدرک الابصار و هو اللطیف الخبیر، یعنی هیچ دیده و چشم نمیتونه او را درک بکنه ولی او همه را درک میکنه، او لطیف و خبیر است، یعنی بسیار باریک بین و یعنی همه چیز میبینه و اینا. دو سه آیه قبل از او یاد میکنه خدا را که بدیع السماوات والارض، یعنی ایجاد کننده آسمان ها و زمین است. قرآن کریم بسیار واضح بارها یاد کرده اینه، یعنی یک بار دوبار هم بارها یاد کرده بس که معمار این کائنات کاملا همین کائنات و همین نظام و سیستم و تمام چیزهایی که در جهان ما درکش کرده میتونیم، فکر ما به اصطلاح
قد میته یا نمیته، ما خالق خالقش است، بدی و سماوات و الارض ایجاد کننده است. حتی آدمی مسئله بدی یا کلمه دیگه هم استفاده شده، فاطر سماوات و الارض، یعنی ایجاد کننده آسمان و زمین که از عدم ایجاد کرد، یعنی نبود و ایجادش کرد بار آورد. پس در این صورت یعنی خدا از دید قرآن کریم بسیار واضح و روشن بارها در قرآن کریم تذکر رفته. در سوره زاریات بازی داریات میکنه که یعنی و فی الارض آیات للموقنین و فی انفسکم افلا تبصرون، در زمین آیات کافیه به وجود خدا وجود داره که انسان وقت نظر میکنه کائنات جهان ده خدا را میبینه، وفی انفسکم افلا تبصرون، و در نفسهای خود نگاه بکنین شما خدا را میبینه. یعنی به این معنی یاد شده بسیار واضح که وجود خدا خالق پروردگار فاطر بدیه، یعنی کلمات سیاد شده. ممنونم. بنابراین همینه یکی از معروفتری ندانم گراها در تاریخ سیاست جواهر لعل نهروز، یکی از معروفترین شعرهای بزرگ تاریخ حافظه، نمیداد. همین از این دسته برنامه در اختیار شماست. فقط خواهش می‌کنم کوتاه مفید مختصر شماره تلفن آقای امیر شورتی بر صفحه تلویزیون قرار میده، میتونید نظرات خودتون رو با ما ابلاغ کنید. از این برنامه هم توقع نداشته باشید که وارد مباحث علمی بشه، فقط می‌خوایم یه تصویر 6 در 4 داشته باشیم از نگاه مذاهب ادیان به خدا، مقوله خداوند، پروردگار و آفریدگار. خب درود بر شما، بفرمایید. قربان، سلام. سلام میبودی عرضی داشتم. بفرمایید. قربان، بنده میبودی هم صداتون داره پخش میشه، بفرمایید. قربانتون برم. من درباره توطئه میخواستم خدمتتون عرض کنم. سال 1976 که من در لس آنجلس بودم با خانواده، بله، یکی از بستگان نزدیک من که در واشنگتن دی سی زندگی میکردن که الان در حیات هستن، 93 سالشونه، از ما خواستن بریم دیدنشون که رفتی اونجا. 2 روز پدیشون بودی که من اون زمان 42 سالم بود، الان 80 خورده سالمه. بعد خدمتتون عرض کنم ایشون به ما گفتن هر چی داری در ایران بریم برداریم بیاریم. در سال 1976 3 سال قبل از انقلاب، این آشوب که ما حرفشون رو گوش کردیم رفتید آوردی. بله، 3 سال بعد اتفاق افتاد. یه زنگم به ما میزدی چی میشد؟ من به تمام فامیل و دوستانم در ایران رفتم گفتم، به همه اینا 3 سال قبل از انقلاب، به همه اینا دارن صحبت اون روز رو میکنن. جناب امیر، جالبه. تشکر میکنم از حضورتون، ممنونم. جالبه. درود بر شما، بفرمایید. سلام بر شما دوست عزیز، بفرمایید. آقای میبودی، ایرانی ها دین و آیین مصرایی داشتن، یعنی به 3 خدا اعتقاد داشتن 4000 سال قبل از اسلام. بله. و خدای خورشید، خدای آب، خدای خاک. بله. 3700 سال پیش وقتی زرتشت آمد گفت یک خدا هست و او خدای خرد است، اهور و مزدا، بزرگ خرد آفریدگار. الله 2000-3000 سال قبل بعد از دین ایرانی ها به وجود آمده. کسانی که چه مسیحی، چه یهودی، چه اسلام، چه بهایی که از کلمه خدا استفاده میکنن حق بازن، حرام زادن. حالا میشد این نگی داداشی، بعض صحبتاتون میکرد خیلیم شنیدنی بود، خیلیم چالی بود. آقا چرا ما یه باری که اختیار از داد کفمون خارج میشه هرچی به زمان میاد میگی؟ درود بر شما، بفرمایید. قربان، میشه با آقای میبودی صحبت کنم؟ حرفا به این قشنگی داشتید میزدید، ما گوش داشتیم میکردیم. دوست عزیزم رعایت کنید، شرط اول مدنیت نزاکته ولا غیر و زبان خوش. درود، بفرمایید. قربان، منم بی خودی ناراحت شدم. بفرمایید. قربان. الو، چطوری؟ بله، در خدمتتونم. بفرمایید. سلام عرض می‌کنم. قربان شما.
جناب مهبدی، من میخوام از مولانا یه شعری بخونم. این شعر رو ایشون راجع به خدا گفته. بله بفرمایید. بفرمایید براتون بخونم. بفرمایید. میگو مولانا میگه رنج و غم را حق در پی آن آفرید تا بدین زد خوشدلی آیت پدید. بله. پس نهانی ها به زد پیدا شود، چون حق را نیست زد پنهان بود. این از گفته مولانا. ولی من شخصا خودم دو مرتبه خدا رو با چشم خودم دیدم. یک دفعه وقتی که مادرم تو بیمارستان میساقیه مریض بود و دکتر زند وکیلی ایشون رو عمل کرده بود، بعد از یک ماه و نیم با آقای پروفسور حکیم ایشون رو که در نظر داشتن به علت خون اشتباهی که بهشون زده بودن اعلان کردن که ایشون فوت کرده و روش رو انداختن و من رو فرستادن خونه. من وقتی برگشتم تو منزلمون اینقدر گریه کردم، اینقدر گریه کردم. و یک یهودی متعصب نیستم ولی تورات رو اینقدر خوندم تا صبح که خیس شد و دیگر اصلا ندیدم. صبح که رفتم بیمارستان میساقیه دیدم مادرم زنده است و واقعا تعجب کردم. از آقای پروفسور حکیم سوال کردم، آقای پروفسور چی شد؟ شما که نبضش رو گرفتین گفتید ایشون فوت کرده و هر دو نوشتید که امروز ایشون رو ببرن خاکش کنن، چی شد؟ آقای پروفسور حکیم به من گفت یک چیزهایی در این طبیعت هست که علم پزشکی نمیتونه جوابشو بده. تشکر میکنم قربان از اینکه خاطرتون رو پر از احساسم بود و ما در میان گذاشتید. درود بر شما. منم خواهرم یک بار حکم چی پزشکا اعلام کردن که فوت کرده، سه تا پزشک رو تو سنگیارم بود، گواهی فوت هم صادر شد. ولی جالبه مثلا یه ساعت بعد بلند شد و به باهم گفت از گرستم صبحانه میخواد. نصف شب بود وقتی. جونم بفرم بفرم. الو درود بر شما. قربان شما. درود بر شما. بفرم آقای مهبودی. جونم من خواستم ازتون سوال کنم که اگر میشه راجع به خدا زیاد صحبت نکنیم. میدونی چرا آقای مهبودی؟ بفرمه مهبودی. بفرم. من که خدا آدم راجع بهش که زیاد صحبت بکنه تو فلگن هایت میاد، توی یه شرایط خیلی نامطبوعی میاد. بهتر شرایط مذهبی رو و ریلیجیون رو در رابطه اجتماع و سیاست بررسی بکنیم که خانمانسوز کشور ما هم هست. تشکر میکنم. تشکر حضورت که از کنم. این هم لازمه، روزا بحث خدا خیلی زیاد مطرحه در همه جا، مثلا در ایران. درود بر شما. بفرمایید. یعنی میخوام خدمتتون بگم از وقتا مرگ موقت پیش میاد، یادتون باشه. درود به شما آقای مهبودی و مهمانانتون. بله بفهم، در خدمت آقای خواهش میکنم. آقای مهبودی، من والا به پیغمبرها، محمد، عیسی، موسی، زرتشت، بهاءالله اصلا اعتقادی ندارم. من یک خداپرست کاملم. من میگم میون خودم و خدا منیجر نمیخوام، نمیخوام چیزهایی که از خدا میخوام، میخوام از محمد و عیسی و موسی بخوام، فقط از خدای بزرگ میخوام و خدا پرست بی نهایت هستم و اعتقاد دارم. خیلی لطف کردی، ممنونم. اجازه بدید این نکته رو. یلا درود بر شما. بعد بفرم. درود بر شما. قربان. سلام عرض کردم. سلام بر حضرت عالی. بفرمایید. عرض کنم که از برنامه بسیار خوبتون همیشه ما لذت میبریم. ممنونه. و واقعا اطلاع حاصل میکنیم. خیلی متشکرم از عنایتتون. من والا یه چیز خیلی مختصری میخواستم خدمتتون عرض کنم که یه مرتبه من زنگ زدم گفتم هر چی در عالم هستی وجود داره این پارتی از خداست. یعنی شما خدا رو اگه میخواید ببینید نگاه کنید به کهکشان ها، اون قسمتی از خداست. این خدایی که در کتاب های ادیان ابراهیمی هست این یه توصیف دیگریست که مورد قبول منده نیست و هیچ عنوان. ولی اون خدایی که آفریننده کائنات و یونیورس هست وجود داره و بحثی هم نداره.
زمینان یه چیزی دیگه هم خسته خدمت آقایون میخواستم بگم که بسیار آدم های دانشمندی هم اونجا نشستن. شما این وجوه اشتراک موجودات زنده رو ببینید، نگاه کنید ببینید خدا با آدم حرف میزنه. موسی از اینها دو تا چشم دارن، دو تا سوراخ بینی دارن، یه دهن دارن، دو تا دست دارن، دو تا پا. به فراخور تکاملی که شرایط محیط زندگی تکامل، دستا تبدیل به بال شده یا پاها چسبیده به هم مثل ماهی که شروع میکنه زیر آب شنا کردن، دستاش مثل پارو شده به فراخور اون تکامل محیط زندگیشون. ولی این وجوه اشتراک دو تا چشم و دو تا گوش و یه دهن و اینا میرسونه که مبدع اینا از یه جا بوده، بعد بر اثر تکامل اینا تغییراتی کردن. بنابراین موقعی که مبدعشون از یه جا باشه، مقصدشون هم به یه جا ختم میشه و بهشت و جهنمی وجود نداره. موقعی که اونا میرن به عدم، انسان هم میره به عدم. این برنامه بهشت و جهنم که در ادیان هست اصلا مورد قبول بنده نیست. خوربا تشکر میکنم. لطف کرد شما چی خواستید؟ اجازه این نکته جالبی رو که خانم مطرح کردن یک نکته جالبی است. به یهودی و به پیغمبر اسلام گفتن که تو باید بیای شریعت موسی رو بپذیری و یهودی بشی تا در حقیقت موحد و خداشناس بشی. نصارا یا مسیحیان گفتن که تو باید فرزند بودن مسیح، فرزند خدا بودن رو بپذیری تا نجات پیدا کنی. خب پیغمبر فکر کرد، حالا میگن بهش وحی شد یا به تخیلاتش نزول خواه. پیدا کرد یا گفت میدونی که من اصلا هیچ پیغمبری و هیچ دینی و اینا رو قبول ندارم، فقط دنبال ابراهیم هستم. ابراهیم هم اینجوری بود، اصلا هیچ دنبال هیچ پیغمبر دینی نبود و حنیف بود. حنیف یعنی که دنبال هیچ پیغمبر و هیچ آیین و هیچ کتاب نباش، اما معتقد به یک آفریننده یگانه باش. این در قرآن بهش میگن حنیف. بنابراین بسیاری از افراد بودن که کافر نبودن ولی جز حنفا بودن، یعنی حنیف بودن. و اما یه تعریف جالبی که قرآن کرده اینجا خیلی جالبه. در آخرین آیه سوره هشت میگه هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى یسبح له ما فی السماوات و ما فی الارض و هو العزیز الحکیم. او خدای خالق هستی، صورتگر و بهترین نام و صفات از آن اوست. آنچه در زمین و آسمان است تسبیح او گوید و او اهورامزداست. عزیز الحکیم یعنی عزیز الحکیم یعنی اهورامزدا. بنابراین خیلی قشنگ بهترین تعریف رو قرآن عزیز الحکیم یعنی اهورامزدا. بنابراین هیچ مفسری و هیچ مترجمی در طول 1400 سال با این همه مترجم، چه مترجمان خارجی و چه ایرانی، هیچ کدام به واژه عزیز الحکیم که دقیقاً معنی اهورامزدا است توجه نکردن. حضورتی که والله نمیدونم چی بگم، ولی بس باید حکمت رو تعریف بکنیم. میبینیم آره حکمت همون برابر با خرد یا نیست. تا اونجایی که من میدونم دو مقوله کاملاً جدا هست و این ترجمه ای که عزیز الحکیم یعنی همون اهورامزدا برمیگرد. عزیز که از همون مخصوص از عزت معززه کیش حضورتی که از کنه معز یا مجموعه الفاظ و واجه هایی که بخوز از همین واجه عزیز یا عزته و حکیم هم این کسی که صاحب حکمته. تازه تو تعریف باید کرد حالا آقای شیده خوستزیر دوره رضا شاه ما که سیر حکمت در اروپا رو فلسفه رو حکمت تعریف کرد که واقعا حکمت چیزی دیگریست. حالا به هر روی اولا اهورامزدا، مزدا علل اصول، مز یعنی بزرگ، دا یعنی دانش، دانش از ماخوذ از داست، دانایی یعنی دانایی بزرگ، چیزی که به اصطلاح یک دانش پهناور و وسیع به اندازه کائنات داره. در چه ترجمه کردن یک لفظ در قرآن این که عزیز الحکیم یعنی همون اهورامزدا نمیدونم آقای آزاددار، فکر نمی کنم. من این رو آقای میمونه انطوری نپروندم، لااقل روی همین واژه حدود 7-8-10 سال بسیار از مفسرین. خب میدونم عزیز کجا میگم مز یعنی بزرگ. ببین عزیز از کجا اومده؟ عزیز الحکیم
نه از صفات خداوند. خب ربطی به اهورامزدا نداره. مزدا یعنی حکیم، حکیم دانا. نه مز یعنی بزرگ، دا یعنی دانش، یعنی دانش بزرگ به معنای حکمت بزرگ هم. خب برنامه رو بگید، بفهم شما بگید جناب بیودی. اینی که ایشون میفرمایند واقعا خب از روی لطفشون و محبتشون و گرایشی که به هر حال به عنوان یک ایرانی به اهورامزدا و مزدای اسنایی دارند که متشکرم ازشون، ولی واقعا این گونه نیست. فلسفه اهورامزدا اون گونه که زرتشت به ایرانیان یاد داد با فلسفه خدا اون گونه که در کتاب‌های به قول خودشون آسمانی آمده کاملا متفاوته. در بعضی از ادیان می‌بینیم تمام این ادیان اومدن که واقعا رابطه ما انسان‌ها رو روی زمین درست کنن. ما هیچ کس ما انسان‌ها با آفرینش و با ابدیت و خدا و اینا هیچ کاری نداریم و هیچ کاری هم نخواهیم داشت. مشکل ما همین امروز و همین اینجا روی کره زمین با دیگر انسان‌ها و با محیط زیستمون. تمام این کتاب‌ها، تمام این فلسفه‌های مختلف در طول تاریخ اومدن که ما رو به راه راست هدایت کنند و انسان‌های بهتری بکنند. و البته سوء استفاده‌های بسیار زیادی هم ما بینشون بوده، کسانی که از این راه و از راه خدا خواستن به منافع خودشون برسن. ولی دو تا از این کسانی که اومدن برای آموزش به بشریت و خودشون رو هیچ وقت پیامبر خدا ندونستند، یکی زرتشت و یکی بودا، اینو ادعا نکردن که ما رو خدا فرستاده که دیگران رو هدایت کنیم. گفتم ما به یک نتیجه رسیدیم بعد از نگرش خودمون به این طبیعت و این نتیجه گیری ماست و برین اینو مطالعه کنین. اگر با خرد خودتون ساخت تشکر دوبه جان ببین آقای هر کی یه دقیقه دو دقیقه حد اکثر من همین جواب خانم محترمه که زنگ زدن در مورد از اینکه گفتن که من از موسی و از محمد و از عیسی میخوایم چیزی بلکه از خدا میخوایم مستقیما، البته کاملا درست میگن. یعنی قرآن کریم هم یاد نمیکنه که شما برین از پیامبرایتان بخواین، دعا بر از اونا بکنین مستقیما. آیه 186 سوره بقره به صراحت تمام یاد میکنه و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. یعنی وقتی که بندهای ما از تو میپرسن او پیامبر اینی قریب، من نزدیک هستم، اجیب دعوت دعای دادان، من اجابت میکنم دعوت دعا کنن در وقت دعا بکنن. اما شرطش ایست که فلی استجیبولی، شما مرا اجابت بکنین، مرا قبول داشته باشین، به من ایمان داشته باشین و انسان خوب باشین و دورا باشین که مورد پسند باشه. یعنی از دید قرآن کریم کاملا از خدا انسان ها باید بخواهد. خواهر ما درست گفتن کاملا، در این خدمت شک ندارم. تشکر میکنم، ممنونم. برای نوشته بود که بی خود نیست به شما اسم میبودی، هم می میخوری هم بت میپرستی. ترجمه آقای جزی میفرمایید. آقای بیاد بفرمه. خیلی متشکرم. من مثل همیشه از نظریات دوستانم خیلی بهره میبرم. این شنونده نازنین که فرمودند من فقط 100% خدا رو قبول دارم ولی هیچ یک از پیامبرانش رو قبول ندارم، مثل این هست که انسان بگوید من به آموزش و پرورش معتقدم ولی هیچ وقت هیچ معلمی رو نخواد، هیچ به هیچ مدرسه ای نره. خداوند خالق این هستی است، ما دست او رو در همه این خلقت میبینیم. بزرگترین متفکرین بشر همیشه غرق در اعجاب بودن از نگاه کردن به این خلقت، نظمی که درش وجود داره، از کوچکترین ذرات تا بزرگترین اجرام آسمانی. این هست که ما دست خداوند رو در این میبینیم. منتها نکته جالب این هست که ما چنون خالقی رو، چنون آفریدگاری رو به دور از خودمون هم نمیبینیم و معتقدیم که به هر دلیلی که فقط خود او میداند، او خلقت ما رو دوست داشته و به این دلیل ما رو خلق کرده، یعنی برای عشق خودش، برای همدمی خودش، و همیشه به ما نزدیک است و ما همیشه به او فکر میکنیم. منتها از این حدود هم تجاوز میکنه. او برای ما معلمینی انتخاب کرده، مثل پدر و مادری که فرزندانشون رو به دست معلمین میسپرن که آموزش ببینن. این معلمین پیامبران الهی بودن که در طول تاریخ آمدن
و مثل معلمین مدرسه بر حسب استعداد و نیاز انسان در هر مرحله ای که از آموزش بوده به او آموزش هایی دادند. به همین دلیل ما هیچ وقت این آموزش ها رو با هم دیگه مقایسه هم نمی کنیم. ما همیشه میاییم آخری رو میگیریم، چرا که میدانیم آخری بهترین گذشتگان رو هم تشکر داره. تشکر آقای دکتر بیات. یه تلفن جواب میدم، وقت زیادی نداریم، باید خدافظی کنیم. بفرمایید. درود بر شما. درود بر شما و مهمونای عزیزتون آقای میبودی. قربان شما، در خدمتتونم. بفرمایید. من میگم که آقای میبودی، من میگم هر دین و مذهبی، هر پیامبری، به خاطر اینکه خدا به ما عقل و شعور داده آقای میبودی، ما میتونیم خوب و بد رو تشخیص بدیم. هر کدوم از اینا بخوان تبلیغ کشتار در راه هر چی، هیچ فرقی نمیکنه، بخوان تبلیغ کشتار کنند، مثل جهاد کردن، مثل از اینجور حرف کشتن در راه الله یا حالا هر خدایی، به نظر من درست نیست. اون پیامبر، پیامبر دروغین و فیکه. به خاطر اینکه اگه ما قرار اینجا همدیگر رو دوست داشته باشیم آقای میبودی، ما قراره به هم کمک کنیم، حالا از هر نژادی که میخواییم باشیم باشیم، ما هممون مال کره زمینیم آقای میبودی، گوش میدید؟ بله بله. همین به نظر من مردم باید خود تشخیص بدن چی رو باید دنبال کنن، چی رو باید ببینن. اصلا من اینو نمیفهمم، وقتی که یه نفر دیگر رو میکشه چون دینش یه چیز دیگه است، چون پیامبرش گفته تو باید جهاد کنی، هر کسی که مسلمان نیست باید کشته بشه، کافره. خب این یعنی چی؟ چطور میتونن بگن که این از طرف خداست؟ خدا چرا باید این کارو بکنه؟ خدا مگه نمیگین پیامبرا رو فرستاده که مردم رو به طرف هم بکشونه، از عشق و محبت حرف بزنه، به هم کمک کنیم؟ ما تنهایی، ما فقط خودمون رو داریم تو کره زمین، باید به هم کمک کنیم، دست هم رو بگیریم، به هم عشق ببرزیم. مگه غیر از اینه؟ چرا پس باید با هم دشمنی کنیم چون ما دینمون اون نیست یا دینمون اینه؟ حرف من اینه آقای میبودی. همیشه مردم باید اینو تشخیص بدن، خودشون تشخیص بدن آقای میبودی. حالا پیامبر کی بهتره یا اون یکی خالص‌تره یا این یکی فلانه رو بذارن کنار، ببینن که چطوری باید هم دیگر دوست داشته باشن، به هم عشق ببرزن آقای میبودی. حرف من اینه. حرف زیبایی که مسیح زد، گفت love your enemy، دشمن خودتو دوست داشته باش. این خیلی بزرگه، یعنی اگر سالها بشینید در مورد این کلمه صحبت کنید، در مورد این جمله، شاید هزار سال طول بکشه. اگه همه دشمن همدیگر رو دوست داشته باشن، دیگه دشمنی وجود نداره آقای میبودی. تشکر میکنم، چقدر صداتون مهربان بود، ممنون. پیام های قشنگی هم دادی، سپاسگزارم. خدافظی میکنیم. آقای دکتر باید شما رو به سیل بسپاریم آقای. طوفان های شدید هم میدونید که به لویزیانا هم کشید روز گذشته، متاسفانه اونجا بر آقای یک گویندهی در شیراز بود، بعضی وقتا هول میشد، خانم شهید چی بود اسمش، آخر برنامه رادیو که بعد تعطیل میشد میگفت که سرانگان عزیز خدا را به شما می سپارم. خول می شود خدا را می سپارم. تشکر می کنم آقای همونه. خدا نگهدار. آقای باید تشکر می کنم. خواهش می کنم. خدا نگهدار همه.